سلام دوستای خوش سلیقه، خیلی خوش اومدید به یه آموزش خوشمزه دیگه. امروز میخوام یه اسفناج پلوی فوق العاده خوشمزه درست کنم که هم ساده است و هم حسابی دلچسبه. بریم سراغ درست کردنش. دوستان تو مرحله اول من میخوام با مرغ شروع کنم. از اونجایی که این اسفناج پلو رو میشه با گوش چرخ کردم درست کرد، ولی من امروز میخوام با مرغ درست کنم. به مواد زیادی هم نیاز نداریم. مواد درست کردنش اسفناجه که من اینجا نیم کیلو اسفناج دارم که از قبل شستم گذاشتم، خوش شده و آماده است. سینه مرغ که شما از رون یا سینه مرغ میتونید استفاده کنید، هیچ فرقی نمیکنه. یه مقدار گردو، ادویه‌های زیادی هم نیاز نداریم. فقط برای چاشنی این غذا حتما به رب انار نیاز داریم که فوق العاده خوشمزه‌اش میکنه. خب زیاد حرف نمیزنم، بریم به مرحله درست کردن. من میخوام سینه های مرغ رو برش بزنم. بهترین شکلش برای این پلویی که من میخوام درست کنم اینه که سینه های مرغ رو به شکل مکعبی شکل و کوچیک تقسیم کنیم و ببریم. من مرغ آماده کردم، میخوام اسفناجا رو خورد کنم. فقط اینجا بهتون بگم که حتما برنج رو از چند ساعت جلوتر خیس کنید. خب اسفناجایی هم که از قبل شستم و خوش کردم و الان دارم خورد میکنم، چون وقتی که آبش خوش بشه خیلی راحت تر میتونید خوردش کنید. نکته مهمی که داره اینه که اسفناجا رو نباید خیلی ریز کنید. اسفناجا رو باید تا یه اندازه‌ای که الان بهتون نشون میدم برای این پلو خورد کنید. خب ببینید تقریبا همین اندازه کافیه، چون نه خیلی ریزه و نه خیلی درشته. خب من همینطور که دارم اسفناجا رو خورد میکنم میخوام شما تجربتون رو راجع به این اسفناج پلو برای من بنویسید و اینکه شما بیشتر این اسفناج پلو رو به چه شکل درست میکنید، یا با گوشت بیشتر درست میکنید یا با مرغ، و به نظرتون اسفناج پلو با گوشت خوشمزه است یا مرغ. حتما نظرتون رو برام بنویسید. برای این مقدار از رسیپی که من دارم براتون میگم و زیر این ویدیو مینویسم حدوداً 400 گرم اسفناج کافیه، چون میدونید دیگه اسفناج آب میشه وقتی میپزه و مقدارش حجمش خیلی کم میشه. من الان اسفناج رو آماده کردم. ببینید تقریبا این اندازه کافیه، نه خیلی درشته و نه خیلی ریزه. خب ما برای این غذا نیاز به 2 تا پیاز درشت داریم. برای اینکه وقتی ویدیومون گرفته نشه من پیاز از قبل خورد کردم. ببینید به این شکل خلالی یا نگینی میتونید پیازاتون رو خورد کنید و آماده کنید. من پیازو میذارم کنار. همینطور نیاز به گردو داریم که من گردوام از قبل خورد کردم. گردو هم باید ساتوری بشه، یعنی طوری که گردو زیر دندونتون حس بشه، پس خیلی نباید ریز بشه. گردو رو هم میذاریم کنار. خب دوستان الان من تقریبا همین مواد آماده کردم، میرم پای گاز تا مرحله بعدی رو با هم دیگه انجام بدیم. همراه من باشید. پیازی که خورد کرده بودیم و داخل یه مایتابه میریزم. این مقدار روغن زیتون بهش اضافه میکنم، چرچوبه اضافه میکنم و خوب همش میزنم. خب الان من میخوام مرغ رو به پیازمون اضافه کنم. فلفل سیاه و نمکم اضافه میکنم. خب یه مقدار که مرغم تفت خورد با پیاز، گردو رو بهش اضافه میکنیم. همراه گردو هم یه مقدار تفتش میدیم و الان بهش رب انار که چاشنی اصلی این غذاست و خیلی هم خوشمزه‌اش میکنه بهش اضافه میکنیم. حالا شما میتونید از رب آلوچه یا ازگیل هم استفاده کنید، ولی رب انار یه طعم ملس و خوشمزه بهش میده، یعنی ترشش نمیکنه. خب الان همراه این رب
1 هفته دیگه بهش میدیم و بعد اسفناجا رو بهش اضافه میکنیم. این مواد رو میذارم کنار تا اسفناجم یه تفت بدم. به خاطر اینکه اسفناج آب میندازه حتما باید حرارت رو بالا ببریم. یه مقدار این گوشه مایتا به من تفتش میدم و بعد با کل موادمون مخلوطش میکنم. همونطور که دارید میبینید هر چقدر بیشتر تفت میخوره حجم اسفناجامون کمتر میشه. برای اون سری از دوستامون که گوشت و مرغ نمیخورن و گیاهخوار هستن بگم که شما میتونید این غذا رو بدون مرغ یا گوشتم درست کنید و کاملا گیاهی میشه، خیلی هم خوشمزه میشه، چون من بدون گوشت و مرغش هم درست کردم. خب الان ببینید حرارت رو بالا میبریم تا اسفناجمون آب نندازه. بالا بردن حرارت کمک میکنه که اسفناج رنگش عوض نشه و سریع آماده بشه. خب من دارم همینطور با حرارت بالا تفت میدم و الان دیگه تقریبا آماده است. من زیرش رو خاموش میکنم، میرم سراغ درست کردن برنج. برنجمون تقریبا آماده است. من برنجی که از قبل خیس کرده بودم و داخل آب که جوشیده ریختم. الان قشنگ برنجمون قد کشیده همونطور که میبینید و به سطح آب اومده. وقتی برنج به سطح آب میاد یعنی اندازه پختش کافیه، مخصوصا برای برنجای مخلوط که من همیشه بهتون میگم باید خیلی زودتر برنجو برداریم. من الان این برنجو آبکش میکنم و برمیگردم. تقریبا همه چی آماده است. من برنجم آب کشیدم و آماده کردم. برای تدیک این پلوی خوشمزمون من میخوام تدیک ماست درست کنم. 2 تا قاشق ماست نیاز داریم که من داخل این ظرف 2 تا قاشق ماست ریختم. یه مقدار زعفرون دم کرده، یه 2 قاشقم روغن بهش اضافه میکنم و اینو خوب هم میزنم. من 1 کفگیر از این برنجی که آب کشیدیم و داخل این ماست میریزم و الان خوب مخلوطش میکنم. الان همینطور که دارید میبینید من بال و کتف مرغ رو گذاشتم، یک طرفش کاملا سرخ شده. بهتون نشون بدم، ببینید یه طرفش سرخ شده و یک طرف دیگرش رو گذاشتم ته قابلمه. اولین کاری که میکنم از این مواد ماستیمون که برای تدیک درست کردم میریزم روی این مرغا. بهترین روش درست کردن پلو اسفناج اینه که برنج و این مواد رو با هم مخلوط کنیم. سعی کنید خیلی آروم برنج رو با مواد مخلوط کنید تا برنجمون له و خورد نشه. به همین شکل تمام برنجی که مخلوط کردیم و داخل قابلمه میریزیم. خب من الان تمام برنج رو داخل قابلمه ریختم و آماده کردم بهتون نشون بدم به این شکل. در انتهای مقدار شیفید خشک شده روش میریزم. شما میتونید این شیفید رو لابلای برنجم بریزید، ولی خب اگه میخواین به روش من درست کنید پیشنهاد من اینه که در انتها روی برنج از این شیفید خشک بریزید، طعمش فوق العاده میشه. و الان نکته مهمی که باعث میشه اسفناج پلومون طعم فوق‌العاده‌ای بگیره اینه که حتما 2 تا حب سیر رو پوستشو بگیرید و به این شکلی که من الان انجام میدم داخل برنجمون فرو میکنید به این شکل. الان دیگه کارمون تموم شد. در قابلمه رو میذارم تا حدوداً 45 دقیقه تا 1 ساعت برنجمون دم بیاد. برنجمون که آماده شد برمیگردم و براتون سرو میکنم.
خب دوستان، به آخرین آموزش رسیدیم. ممنونم که تا این لحظه همراه من بودید. امیدوارم که اسفناج پلو امروز رو درست کنید، کنار خانواده و عزیزان از خوردنش لذت ببرید. نظرات و تجربهاتتون رو راجع به این اسفناج پلو برای من حتما بنویسید. خیلی خوشحال میشم که بخونمشون. تا دیدار بعدی پر از سلامتی، شادی و لحظه های خوش باشید. تا یه ویدیوی دیگه با عشق آشپزی کنید، خوشمزه زندگی کنید.